فرض کن داد قبول شدی. کاش که اینطور میشد. مگه چه دعایی کردی؟ اعتماد تو و همراهی تو خواستم. من که همراهت هستم و همیشه بهت اعتماد داشتم. دارم و همیشه خواهم داشت. چی شده؟ بیا اینجا بشین. بیا. حالا بگو. چیزی نیست. یه سوال ازت بپرسم. تو برای سوال پرسیدن از من نیاز به اجازه نداری. بدون خجالت ازم سوال کن. تو چقدر به من اعتماد داری فرهاد؟ این چه جور سوالیه؟ سوال رو با سوال جواب نمیدن. فقط اینو به من بگو و اگه یه آدم بخواد صداقتمو زیر سوال ببره، پس تو حرف من رو باور میکنی یا حرف اونو؟ این چه سوالیه؟ حرف اون آدم برای من با ارزش‌تر از تو نیست. و اگه اون آدم نزدیکترین فرد بهت باشه چی؟ بازم به حرف من اعتماد میکنی؟ آره. چرا؟ چون صداقتت جلوی من درست مثل یه شیشه پاک و تمیزه که هیچ تهمت و هیچ شکی نمیتونه اونو راحت بشکنی. آقا همه جزئیات وارد پرونده کردم. میتونید چکش کنید. درسته. آهان عالیه. این صفحه رو با دقت بخونید لطفاً. اینجا هم امضاتون نیازه. ممنون. دیگه تموم شد. خیلی ممنونم. چی شده؟ دهمین بار داری زنگ میزنی؟ آره. شما دیگه میتونید برید و بگید یه قهوه برام بیارن. چشم آقا. چت شده؟ امروز آشفته به نظر میرسی. نه چیزی نیست. یه خورده نگرانم. چی شده؟ اون باهات قهر کرده؟ کی؟ از کی صحبت میکنی؟ همون کسی که پشت سر هم داری بهش زنگ میزنی و اونم اصلا به زنگات اهمیتی نمیده و هر بار رد تماس میده. آره یه همچین چیزیه فرهان. چیه؟ قضیه جدیه یا فقط یه دوستی ساده است؟ اون چیزا رو بعداً میبینیم. فعلا مشکلم اینه که باهاش آشتی کنم. از کی باهات قهر کرده؟ از دیشب. اوه، پس بگو پسر، این کار مهمی بود که دیشب به خاطرش از خونم مستری پا شدی و رفتی. یه کاری کن، اونو احساساتی کن تا آشتی کنیم. چطوری احساساتیش کنم؟ چی کار کنم؟ یه جوری ازم میپرسی انگار من متخصصم. متخصص اگه نیستی حداقل یه ایده‌ای داری. واسه همین گفتی اونو احساساتی کنم. یه کاری کن، اونو اول با حرفات قانع کن، بعد اونو از طریق احساساتش تهدید کن. اگه اون قهرشو تموم نکنه تو یه کاری میکنی. خلاصه یه جوری تهدیدش کن که مجبور بشه حرف تو گوش کنی. این کارو کنم؟ امتحان کن. ممنون.
خب وقتی با من باشی هر روز یه چیز جدید یاد میگیری.